سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با عوامل ریزش مو و اینکه چه کارهایی رو برای متوقف کردن و یا کند کردن ریزش مو میتونیم انجام بدیم و همینطور در آخر به روش‌های تغذیه سلامت مو میپردازیم. با ما باشید تا آخر این ویدیو و فراموش نکنید از ویدیوهای دیگر کانال ما هم دیدن کنید. کارهای زیادی وجود داره که میتونید برای کند کردن یا متوقف کردن ریزش مو انجام بدید، اما اینکه چه کاری انجام بدید بستگی به دلیل ریزش موهای شما داره. اما اول ببینیم چرا موها میریزن. موهای سر شما یک چرخه زندگی رو طی میکنن که شامل رشد، استراحت و ریزش میشه. معمولاً افراد روزانه حدود 100 تار مو خودشون رو از دست میدن. اما باید توجه داشته باشید که از دست دادن ناگهانی قسمتی از موهای سر یا نازک شدن موها باید سریعاً به پزشک خود مراجعه کنید. برخی از ریزش مو موقتی هستند و ممکنه به تغییرات رژیم غذایی، درمانهای خاص یا تغییر در شیوه زندگی به خوبی پاسخ بدن. در سن 40 سالگی تقریبا نیمی از مردان به دلیل شرایط ارثی مانند آلوپسی آندروژنیک که به تاسی مردانه معروفه دچار ریزش مو میشن. به همین دلیل بیش از نیمی از زنان هم قبل از 70 سالگی دچار ریزش مو ژنتیکی میشن. اما سایر علل ریزش مو عبارتند از تغییر شرایط پزشکی مانند آلوپسی، عفونت پوست سر، اختلال در کشیدن موهای سر که بیشتر در زنان دیده میشه و مدل مو دنب اسبی یکی از علل ریزش مو سر در زنان می باشد. همینطور تغییرات هورمونی ناشی از بارداری، زایمان یا مشکلات تیروئید. همینطور داروهای مکمل مانند داروهایی که برای درمان سرطان، فشار خون بالا، افسردگی یا آرتروز استفاده میشه باعث ریزش مو میشوند. در اینجا 22 نکته برای جلوگیری از ریزش مو رو براتون ذکر میکنیم. اول رژیم غذایی مدیترانه‌ای هستش. مطالعه‌ای در سال 2018 نشان داده که رژیم غذایی حاوی سبزیجات خام و گیاهان تازه مانند رژیم مدیترانه‌ای ممکنه خطر آلوپسی آندروژنیک که به تاسی زنانه و یا مردانه معروفه کاهش داده یا شروع آن رو کند میکنه. بهترین نتایج زمانی مشاهده شد که شرکت کنندگان مقادیر زیادی از این غذاها مانند جعفری، ریحان، سبزی سالاد را بیش از 3 روز در هفته مصرف. مورد بعدی پروتئین هست. فولیکول های مو بیشتر از پروتئینی به نام کراتین ساخته شدند. مطالعه‌ای که بر روی 100 نفر در سال 2017 انجام شد در مورد چندین شرکت کننده بود که آمینو اسیدهایی که به عنوان بلوک های سازنده پروتئین عمل می‌کردند مصرف می‌کردند. در حالی که محققان توجه می‌کردند که مطالعه بیشتری مورد نیازه، اما رژیم غذایی سرشار از پروتئین ممکنه از ریزش مو جلوگیری کنه. انتخاب‌های سالم شامل غذاهایی مانند تخم مرغ، آجیل، لوبیا و نخود فرنگی، ماهی، محصولات لبنی کمچرب، مرغ و بوقلمون هستند. ویتامین A در قسمتی از ریتینوئیدها تشکیل شدند که سرعت رشد مو رو افزایش میده. این ویتامین همچنین ممکنه به تولید سبوم کمک بکنه، پوست سر رو سالم نگه داره و موهای بیشتری رو حفظ بکنه. پس سعی کنید موادی مانند شیرین، فلفل دلمه‌ای و غذاهای غنی از ویتامین A رو بیشتر استفاده کنید. همچنین اسفناج سرشار از این ویتامین می باشد. مورد بعدی استفاده از مولتی ویتامین ها هستش. دانشمندان تشخیص دادند که ویتامین های آهن، سلنیوم، A, B, C, D در روند رشد و نگهداری موها به ویژه در گردش سلول ها مهم هستند. میتونید مولتی ویتامین های روزانه خودتون رو از اکثر فروشگاه های مواد غذایی یا داروخونه ها پیدا کنید یا از پزشک خود بخواهید که اون رو برای شما تجویز بکنه. مورد بعدی مصرف ویتامین D هست. مطالعه معتبری که در سال 2018 انجام شد اشاره میکنه به میزان ویتامین D و ریزش موی سر. این تحقیقات ثابت کرده که کمبود ویتامین D
به رشد مجدد مو کمک میکنه. مصرف روزانه مو کمک میکنه. مصرف روزانه ویتامین D بین 800 تا 1000 میلی گرم در روز می باشه. مورد بعدی بیوتین هست. بیوتین ویتامینی است که در سنتز اسیدهای چرب در بدن نقش فعالی را دارند. این فرایند برای حیات ریشه مو بسیار ضروری است و اگر کمبودی در بدن احساس بشه ممکنه ریزش مو رو تجربه کنید. مورد بعدی نخل اره است. این گیاه که از میوه درختان کاج کوتاه آمریکایی گرفته میشه به مردان در حفظ سطح تستوسترون کمک میکنه. در یکی از مقاله های مجله سال 2004 مشخص شد که حدود 60% از شرکت کنندگان زمانی که نخل اره‌ای را مصرف کرده اند رشد موی بهتری داشتند. در مورد مصرف این ویتامین 200 میلی گرم در روز کافی است. مواد بعدی جینسینگ است. جینسینگ حاوی مواد شیمیایی گیاهی خاصیه که ممکنه موهای سر بشه. مطالعه بیشتر برای توصیه دوزهای خاص مورد نیازه. اما در این حال با پزشک خود در مورد مصرف مکمل‌های جینسینگ صحبت کنید یا سعی کنید راه حل‌های موضعی حاوی این ماده را امتحان کنید. مورد بعدی مراقبت و رعایت بهداشت موی سر و شستشوی منظم هست. شستن روزانه موها با سالم و تمیز نگه داشتن پوست سر در برابر ریزش موی سر حفاظت میکنه. اما نکته اصلی استفاده از شامپوهای ملایم هست. فرمول‌های قوی‌تری ممکنه موها رو خشک بکنه و باعث شکستگی اونها بشه و حتی منجر به ریزش مو بشند. مورد بعدی روغن نارگیل هست. بر اساس یک بررسی که در سال 2018 انجام شده دیده شده که استفاده از روغن نارگیل آسیب دیدن موها و ریزش موها که در معرض اشعه ماورای بنفش خورشید بوده رو کاهش داده. همینطور اسید لوریک موجود در روغن نارگیل به پیوند پروتئین ها در موها کمک میکنه و از شکستگی در ریشه و تار مو را محافظت میکنند. ماساژ روغن نارگیل به پوست سر ممکنه جریان خون رو افزایش داده و به رشد مجدد کمک کنه. مورد بعدی روغن زیتون هست. روغن زیتون رو میتونید برای حالت دهی عمیق موها از خشکی و شکستگی ناشی از اون محافظت کنید. روغن زیتون همچنین جزء اصلی رژیم مدیترانه‌ای است که ممکنه به کاهش ریزش ژنتیکی مو کمک شایانی کنه. چند قاشق غذاخوری روغن زیتون رو مستقیما روی موها بمالید و بگذارید 30 دقیقه بماند و بعد شستشو دهید. مورد بعدی استفاده از رنگ‌های مو ممکنه به مو و پوست سر شما آسیب برسونه. به همین دلیل از آرایشگر خود در مورد جایگزین‌های مانند رنگ موهای ارگانیک و یا سایر مواردی که حاوی مواد PPD و آمونیاک نیستند بپرسید، چون مواد PPD، آمونیاک، پارافنلین، دیامین مواد شیمیایی خطرناکی برای موها می باشند. مورد بعدی درمان‌های پزشکیه که لیزر درمانی یکی از اونهاست. لیزر درمانی سطح کند رشد مو رو بهبود بخشیده و به تراکم موها کمک میکنه. این گزینه درمانی با نور قرمز انجام میشه و ممکنه با تحریک سلولهای بنیادی اپیدرم عمل بکنه و باعث رشد آهسته موها بشه. همینطور روش دیگری که باعث تحریک پوست سر شده و باعث رشد مو میشه استفاده از پلاسمای غنی از پلاکت هست که به پوست سر تزریق میشه و در مناطقی که تحت تاثیر ریزش مو قرار گرفته اند کمک میکنن که ریشه مو دوباره رشد خودش رو آغاز بکنه. برای انجام این کار متخصصان خون رو از طریق سانتریفیوژ عبور کرده و پلاکت ها رو جدا میکنن و سپس به پوست سر تزریق میکنن. مورد بعدی فیناستراید هست. استفاده از فیناستراید ممکنه به کاهش ریزش مو و حتی رشد جدید مو کمک بکنه. طبق گفته کلینیک رشد مو برای مردان زیر 60 سال این دارو بهتر عمل میکنه. همینطور زنانی که باردار هستند یا ممکنه باردار شوند باید از این دارو اجتناب کنند. روش دیگر استفاده از اسانس ها می باشه. روغن‌های اسانسی ممکنه به کاهش ریزش مو کمک بکنه. یک منبع معتبر در سال 1998
86 نفر را که مبتلا به آلوپسی بودند رو به 2 گروه تقسیم کردند که یکی از اونها روغن چوب سدر یا اسخر قدوس و رزماری رو در پوست سر خود استفاده کردند. پس از 7 ماه 43% از اونها بهبود یافتند. اسانس‌های دیگر که باید در نظر گرفته بشه عبارتند از لیمو ترش و نعنا هستند. سعی کنید چند قطره از هر یک یا همه این روغن‌ها را با چند قاشق غذاخوری حامل روغن دانه انگور مخلوط کرده و 10 دقیقه قبل از شستشوی سر آن را روی پوست سر بمالید. مورد بعدی استفاده از آب پیاز هست. افراد مبتلا به آلوپسی می توانند در استفاده روزانه از آب پیاز پوست سر خودشون رو رشد دهند، در حالی که تحقیقات در مورد این درمان محدوده، اما به نظر میرسه که در 87% از آزمایش ها رشد مو رو افزایش داده. دانشمندان معتقدند که این جادوی رشد مو در آب پیاز مربوط به وجود مواد گوگرد در آب پیاز می باشد. مورد بعدی ماساژ سر هست. ماساژ سر پوست سر رو تحریک کرده و به رشد موها کمک شایانی میکنه. یک مطالعه کوچک در سال 2016 نشان داده که شرکت کنندگان نتایج رو با حداقل 4 دقیقه ماساژ در روز در طول 24 هفته نشان از رشد مو در این افراد رو ثابت کرده است. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید و همینطور امیدواریم که این روش‌های علمی و طبیعی که برای تقویت و رشد مو برای شما توضیح داده شد کارساز باشه. ویدیو رو لایک کنید و اون رو با دوستان و خویشاوندان خودتون هم به اشتراک بگذارید و از ویدیوهای دیگر کانال ما هم دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.